در مدیریت‌های گوناگون، مشاغل گوناگون اجتماعی دولتی حضور زنان هیچ محدودیتی نداره. در نمایندگی مجلس، حالا مثلا فرض کنید آمریکایی‌ها به یکی از این کشورهای همسایه ما الزام کرده بودند که باعث 25% زن در محیط اداری مثلا حضور داشته باشند، الزامی اجباری. غلط. چرا 25%؟ خب 35%، خب 20%. این عدد معین کردن، نسبت معین کردن معنی نداره. اینجا ملاک شایسته سالاری است. یه جا هستش که یک بانوی باسواد مجرب کارآمد برای وزارت بهتر از این مردی است که تو این زمینه نامزد وزارت مثلا شد. این زن باید وزیر میشه. در نمایندگی مجلس ما همینجور. تو فلان شهر فرض کنید که یک مثلا 2 نفر، فرض کنید 1 نفر 2 نفر نماینده مجلس لازمه، 1 نفر 2 نفر زن، 1 نفر 2 نفر مرد معین شدن. کدوم شایسته ترن؟ باید شایستگی رو نگاه کرد. هیچ ترجیحی اینجا وجود نداره. محدودیتی هم وجود نداره. محدودیتی هم در این زمینه ها وجود نداره. این نظر اسلام اینه.